با تشبث و دستگیری فدراسیون بوکس ولایت سوخت بخشیده با 50 سالگی فعالیت مهنتی کارمند شایسته تربیت جسمانی و ورزش تاجیکستان مربی پرتجربه اوید به بوکس میرجهان غیاسوف در تالار ورزشی جشنی مرکز ولایت سوخت مسابقه کشاد مؤسسه دولتی مکتب ورزشی رقم 2 شهر خوجند اوید با این نمود ورزش برگزار شد. رهبری فدراسیون بوکس ولایت سوخت مربیان و سابقه‌داران ورزش در مراسم کشاده شوی این چهاربینی ورزشی از توجه و غمخوری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت ورزش یادآور شده قید نمودند که نمود بوکس نیز در زمان صاحب استقلالی کشور در تمام منطقه‌های تاجیکستان عزیز رشد یافت. گفته شد که میرجهان غیاسوف در طول 50 سال فعالیت خویش شاگردان زیادی را به وی رسانیده در رشد بوکس سهم ارزنده گذاشته است. در دوام 50 سالگی فعالیت کاری معلم میرجهان غیاسوف بسیار ورزشکاران تجربه‌دار و نامدار جمهوری تاجیکستان تحویل کرده بودند. با تشبث پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و نورسان ورزشکاران انشاءات‌های ورزشی نو به نو برای استفاده سپاری داده ایستادند و ما امیدواریم که در آینده ورزشکارای ما در مسابقه بین‌المللی پرچم وطن عزیزمان را بالا می‌بردارند. در این چهاربینی ورزشی که 4 روز ادامه یافت بیش از 70 نفر مشتزن‌های 11-12 ساله از شهر و ناحیه‌های مسچاه، کنیبادام، استرافشان و خوجند اشتراک نموده در وزن‌های از 24 تا بیش از 48 کیلوگرم بین هم زور آزمایی کردند. بعد از زور آزمایی‌ها 30 نفر مشتزن بهترین نورس به دور نهایی راه یافتند. رقابت‌های نهایی مسابقه شوق‌آور و جالب جریان گرفتند و بهترین‌ها به گرفتن مقام اول مشرف شدند. امروز در ولایت سوخت بوکس بسیار رونق و رواج گرفته شده است. نورسان ما در چمپیونات‌های آسیا بین نورسان اشتراک نموده جایهای نمایان را اشغال نموده ایستادند، چمپیونی آسیا گردیده ایستادند. نتیجه زحمت و محنت‌های مسئولین ساحه ورزش، مقامات اجرایی حاکمیت دولت ولایت سوخت و مربیان بوکس ولایت سوخت میباشد. شب و روز مهنت کرده ایستاده به چنین نتیجه ها نایل گردیده ایستادند. با غالبان و جایزه‌داران این چهاربینی ورزشی مدال و افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی تشکیل کننده های مسابقه در فضای تنتنوی تقدیم کرده شدند. بخشیده به روز جهانی فوتبال در شهر خوجند مسابقه جمهوریوی اوید به فوتبال بین ساکنان محله و تشکیلات و اداره‌های شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت برای دریافت جام استقلال آغاز گردید. مراسم قرعه‌کشی این چهاربینی ورزشی در قصر ورزشی شهر خوجند با اشتراک نمایندگان فدراسیون فوتبال سوخت و دیگر مسئولین برگزار گردید. قید کرده شد که این چهاربینی ورزشی با دستگیری فدراسیون فوتبال مملکت بخشیده به روز عمومی جهانی فوتبال هم در شهر دوشنبه و هم در ولایت سوخت برگزار گردیده 4 دسته بهترین مسابقه به مرحله نهایی که در شهر دوشنبه برگزار می شود اشتراک می نمایند. برای اشتراک در این مسابقه 32 دسته از شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت درخواست داده بعد قرعه کشی به 8 زیرگروه جدا شدند. واخوری‌های این مسابقه از روی تقویم تصدیق شده همه روزه از ساعت 19 تا 23 در میدانچه ورزشی فدراسیون فوتبال ولایت سوخت برگزار گردیده از 8 زیرگروه 8 دسته بهترین به واخوری‌های من بعد راه می‌یابند. برای در سطح بلند برگزار شدن این مسابقه جمهوریوی از طرف فدراسیون فوتبال ولایت سوخت تمام شرایط‌های ضروری فراهم آورده شده است.